بچه به بزرگی خودتون ببخشید دیگه، کیفیت صدای این ویدیو یکم بد شد دیگه. از ویدیوهای دیگه واسهتون جبران میکنیم که قراره در این کاستوم و شما فقط یک تک اسنایپ بزنم و حریفمون که اونوره اسمش آراده. بچه آراد یکی از پلیرهای خوبی بود که فری فایر رو به من معرفی کرد. بچه آراد 7 ماه پیش پلیر فری فایری بود. 7 ماه پیش با هم پلی میدادیم تا یه روزی که دیگه فری فایر رو حذف کرد. الان بعد از مدت اومده که با ما پلی بده و بریم یه کاستوم که من تک اسنایپ میزنم و آراد گانازاده. خب اینجا آرادم داریم که آراد بیا این ور بچه ها صدای گلتو بشنون. سلام بچه ها، من آرادیکشات هستم و داستان منو گفتم. بله خب آراد بیا. بچه آراد یکم بد بازی میکنه که گفتم دیگه 7 ماه پلی نداده. خب بریم سراغ کاستوم. عنکبوت من عنکبوت. خب بچه یه راند از آراد گرفتیم. آراد جان واکنش رو بگو ببینم چطور بود زدنه. خب خودتون که فهمیدید 7 بازی دارم. بعد آراد کلا این وقتی که اومده دوباره تو فری فایر حداقلش 2-3 هفته است بچه. بعد که اکانت هم دادیم بهش، اکانت نوبی دیگه بچه. بعد خیلی نوبیه. خودم هم اکانت هم این موقع پرید. اکانت هم فکر کنم اولین ویدیوی اکو با همون گرفتم. پوت ویدیو داخلش هست، شورت ویدیو همون هست. آره تو چرا تک اسنایپ گرفتی؟ برو امتی و اینجور چیزا بگیر. اگه خواستی هم همین چی؟ گانازاده تو میتونی هر چی دلت خواست بگیری. بچه ما داریم که این توضیح میدیم. یاسکرم بندازیم. خدای من بچه لایک و ساب ویدیو یادتون نره ها. کامنت انگلیسی فراموش نشه. توی ویدیو کار نمیکنه، توی این چنل کار نمیکنه. و بچه قراره که این چنل به سر کایلر کانال گیمینگ باشه و آراد هم توش سهم داره. مثلا من آراد با هم داخلش ویدیو میذاریم. میشم پینگمون ماشاءالله عالی. آراد نوت میزنه. یوان که یادم رفت کنم بزنم. 300 زدم بهش. آراد وست نخریده بودی یا وست و هلمنت. زناب و هلمنت نخریدی بخر. خب وقتی 300 تا بخوری یعنی وست و هلمنت نداشته دیگه. بچه نظرتون هم راجع به کاستوم داخل کامنت ها بنویسید و کامنت انگلیسی دوباره یادتون نره. چرا کامنت انگلیسی؟ به خاطر اینکه برادر من جمهوری اسلامی وقتی که کامنت یوتیوب کلا وقتی که کامنت فارسی زبان میذارید فکر میکنید ربات چیزی هستید و سابا رو میپرونه، لایکا رو میپرونه. واسه همین چقدر عنکبوت پرتاب میکنه. من حوصله مکسی کردن ندارم. موکو هم گذاشتم هی قدرت نزنم دیگه. یه کار میکنه این بازیکن. ریاکت رو برو ببینم چطور زدم بود. الان میخوایم 1 سال داره بازی میکنه. بعد 1 سال نه از قبلی که خودت به فری فایر یاد دادی دارم پلی میدم. من یاد دادم 7 ماه پیش تازه آره تو یاد دادی. آره تو یاد دادی. تو اول رفتی توش. بعد آره من تو رو آوردم تو گیم. ولی اول کی پلی میداد؟ ها؟ خب چی میگی؟
بچه ها با اینکه اختلاف سنی 2 ساله آراد از من زودتر فری فایر رو پیدا کرد. بعد یه دوست دیگه هم داشتیم اون اول از هممون فری فایر پلیر شد، ولی اون رفت سمت کارافه. خدایا توهین نمیکنم بگم ارزش نداره دیگه، حرفی نباشه. کالاف و پابجی پلیرها کجایی؟ رابطه میخوام بزنم ویدیو 5-8 دقیقه نگو ویدیو باید 8 دقیقه بشه. وست نخریدی آراد جان؟ خریدم. کی گفت؟ وست نخریدی؟ خریدم. باشه تو هد زدی. تو هد زدی؟ هد 300 تا مگه نه؟ بچه هد 300 تا مگه نه؟ بیا خودت بگیر من با کانال تو چی کار دارم؟ کدام گانه اشتباهی گفتم. بچه نظرتونه دیگه گلوبال مستر کایلر دوست داشتم گذاشتم مستر کایلر. مستر وانشات مگه اسکی برم ازش. بچه داخل کانال گیم داخل کوته ویدیو ها هم ویدیوی فام میذاریم هم تریکا رو تست میکنیم، پس سری برید کوته ویدیو رو نگاه کنید. هر ویدیو دلتون خواست میذاریم. داخل کامنت های ویدیو هم بگید که چیکار کنیم ویدیوی بعدی رو، که اگه دلتون خوب بود ویدیوی بعدی رو میذاریم. البته همین امروز ویدیو رو نمیذاریم آراد. بچه ها نظر گلشون رو به ما بگم مگه نه؟ آره. به من چی میزنی؟ 8 تایی هم گذاشتیم. بچه نظرتون رو من با دست بزنم؟ آره. فوقش کل ممنوع برادر. چرا؟ ای گلوبال هم انداختم دیگه. آراد عنکبوت. نه یه بده دیگه نکن. برو آراد از داریخ بیا بیرون. بله نمیتونم بیام بیرون. نمیتونی بیای بیرون، یخ میکنی میای بیرون دیگه. بچه باید یه سری ویدیو هم درست کنیم به آراد آموزش فری فایر بدیم. فقط به شما آموزش میدم. شما آدم دیگری خود البته 100% بعضی بیشتر شما هم نمیتونه. ولی بیا بیرون آراد، بیا بیرون زنگیر بچه میگه داد میزنه میگه آخرشم یه بار اون داریا لعنتی بزن. چرا نزنم؟ آها میخوای MP4 رو فشار بدی؟ بچه یک الان دارید میدونید چی کار میکنم مگه نه؟ ولی آراد جان نمیدانم. لو بدید بچه های گل. این ویدیو آره لو بدید بچه تو کامنت ها بگید من دارم چی کار میکنم. بدوید آراد جان کجایی برار؟ بچه من چطوری بزنم خوبه بچه ها کاسوم 8 دقیقه شد. خوبه میدمون نشه؟ نه میدمون نشه. بیا بیرون آراد. من برم اسنایپرمو بگیرم. نه دیگه باید میرفتیم. من گفتم بیا بیرون نیومدی بیرون. تقصیر خودته. خب یخ بکار بچه بابا. برات نگاه دیگه من نوبترم. چرا؟ من خیلی نوبترم. آراد نزن منه. آراد نزن منه. چرا بزنم؟ چون که داشتم زنگیر میشدم. نزن آراد. الان نگاه کن با دوملیکس اومده پهلوی من. نگاه کن آره میخوام زونتو بگیرم.
ببین مرمولک ساری مرمولک ملکن اپا سقل بچه سالیان سال یه دونه زدم اینقدر خوشحال شده. بچه شما تصویر آراد ندارید ولی آراد کل خونه رو دوید و خوابید و کلن ببین اینجا ببینم بچه ساختن گیم رو نگاه نکنی؟ آره. بچه موبایل پلیر هستیم که مطمئنا دیدید دیگه سنس هم بچه موبایل پلیر ویدیوهایی که آموزش برات میذاریم سنس رو اینجا بذارم بشنم یا خدا اگه خواستید سنس هم رو بکنم میدم شما سنسی ها میدم گلابی بچه را یخ گرفتم میخوایم اینجا میبازم آراد چقدر داریم عنکبوتی نجات ها چه خوش شد 11 دقیقه شد من لیفت میدادم که ویدیو 8 دقیقه شد خب بچه ها اینجا دیگه آراد جان رو درجا میزنیم که دیگه کاستومتون طولانی شد چرا باید طولانی بشه و باید طولانی شد 11 دقیقه خب زیاده من طول میدادم 10 دقیقه 8 دقیقه شه بیا اینجا آراد جان دلول ایکس گرفتی یا چی؟ دلول معمولیه؟ نه چی زدم عکس؟ نه گرفت دلول عکس گرفتی؟ اسمش چیه؟ حالا نگاه کن من میخوام موون برم آراد با یک دلول ایکس تمام فشارهای دنیا رو میندازه آراد دوباره یخ نکن جلیل آراد دوباره یخ نکن بیا بیرون پس بازی تو رو بشیم دور یخ نکن ایکس تکال بکن دور یخ نکن از فاصله 80 متری اسنایپ نه اسنایپ میگم اسنایپ خدایا ببینید ولکن ولکن جلیل مگه مکو انداختی من مدکت میزنم میام بالا بیا بالا خیلی خوب کلا قبلا کجایه؟ بابا تو چرا از فاصله 80 متر داری دلولیکس دلول ایکس ها مثلا بچه ها نمیدون دلول ایکس چیه دلول ایکسه میدونم تو میدونی اینجا یه خب اینجا دیگه تن بخور برو خونه تو من به کیت بزنم بیا مدکت بزن